مثل هوای خوب بعد بارون، شبیه قصه لیلا و مجنون. قرار عاشقانه داشته باشی، بری و وایسی رو به روی ایوون. امام رضا همون که خاطرات خوب بچگیته، سلام بده به اون که بهترین رفیق زندگیته، رفیق بچگیته. من گوشه همین گوهر شاد گریه کردم، گریه کردم، گریه کردم. کاش میشد همین جا بمونم، برنگردم، برنگردم، برنگردم. هر بار میام هرم باز دلمو جا میذارم، جا میذارم، جا میذارم. کاش میشد از روی زری سرمو برندارم، برندارم، برندارم. دوست دارم عزیز دلم، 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 دوست دارم. میدونی آدمی که آلزایمر میگیره قدم زدن رو فراموش نمیکنه. پس یه چیزی هست، یه کسی هست که هیچ وقت فراموش نمیشه. هر روز پیرتر میشم، اما یه شب با موهای سفید دوباره از خودم میپرسم یعنی بازم میتونم ببینمش؟